Esfahan. ساعت من شو بالا آره شی دو تا کجایی افتاد؟ از قیمت افتاد. جای خودت چی شد؟ بیا هراچه بیا هراچه بیا هراچه چرا بیا میشه من به 350 والله رجی برس بابا ملکیت فهم خانم
یا مانتو تیشرت جا میز یا مانتو تیشرت جا میزالا انواع چمدان، ساک، پشتی، طبقه بالا. رو میدامه نمید خانه با بیا خانه چه بابا بفرمی همی بسره خانک بفرمی همه سالی بفرمی خانکی بفرمی اگر یا خانک طبیعی یا راجع خانواری یا راجع خانم بار دو بی پنجا بفرما داخل کوچه دست برن. خانم بار دو بی پنجا بفرما داخل کوچه دست برن. شما چند داداش؟
بعدش هم که اینه دوباره بیا عزیزی بیا جلو سه تا میبری 90 تومن 90 تومن سه تا 90 تومن بیا جلو سه تا 90 تومن نمیدونم
Bunlar hep açık. Dur bakayım. با این نیام فردا بریم منو با این زن ازا مالک بگو هم اینجا بگو آره بیا صبح بده اینا نه ساعت از دارم میارم